Hello. سلام. Have you ever had a situation in your life where you've been having a really great day or weekend or something like that? تا حالا شده توی زندگی تو شرایطی قرار بگیرید که روز خیلی خوبی داشتین یا آخر هفته خیلی خوبی داشتین؟ Things have gone well, you're feeling very good spiritually. همه چیز خیلی خوب پیش رفته براتون، از نظر معنوی خیلی حس خوبی دارین. You're feeling very positive about serving God and things are going well. حستون خیلی مثبت نسبت به خدمت کردن به خدا و انجام این کارها. And then suddenly something happens which almost brings you right back down again. بعد یه چیزی اتفاق میفته که خیلی سریع تمام اون حس خوبتون رو خراب میکنه. Someone treating you badly, taking you for granted, expecting you to do lots of things for them. شاید مثلا ببینید یکی داره باهاتون بد رفتار میکنه یا همش ازتون داره استفاده میکنه و همش ازتون انتظار داره. Maybe someone acting in a bad way spiritually, which you see. یا شاید کسی رو میبینید که از نظر معنوی و روحانی داره کار بدی رو انجام میده و شما شاهدش هستین. And you feel so down because you think, wow, it was so good and now it's just... و به خاطر دیدن چنین چیزهایی با یهو حس خوبتون همه خراب میشه و با خودتون فکر میکنه که همه اون حس خوب و انرژی خوبی که داشتم از بین رفت. Jesus knows what that feels like. عیسی دقیقاً میدونه این حس چجوری بوده. Think back to our last video. به ویدئوی آخرمون فکر کنین. He got away up into a mountain with his disciples. تو ویدئوی آخر دیدیم عیسی همراه با چند شاگرداش رفت به بالای یک کوهی. They had some time apart to rest. اونجا رفتن و یه مدتی اونجا بودن تا یه جوری استراحت کنن. God appeared and encouraged Jesus by turning him into a glorified being like he'll be in the kingdom. و خدا یه کاری اونجا انجام میده که عیسی پرجلال بشه و جوری که قراره در پادشاهی در آینده براش اتفاق بیفته تا اینطوری باعث دلگرمی عیسی بشه. He talked with Moses and Elijah and they encouraged him that he would win salvation at Jerusalem. و عیسی اونجا با ایلیا و موسی صحبت میکنه و اونها بهش میگن که قراره به زودی در اورشلیم اون رهایی از گناه رو به ارمغان بیاره و این کار رو برای مردم انجام بده. God spoke from heaven and encouraged him and told the disciples to follow him. و بعدش هم که خدا خودش از عرش باشون صحبت کرد، به شاگرداش گفتش که این پسر منه، باید بهش گوش بدین که اینطوری دلگرم بشن و دنبال عیسی برن و باهاش بمونن. What a wonderful time. چه زمان فوق‌العاده‌ای گذرون بالای کوه. And now Jesus and those three disciples are coming back down the mountain. الان بعد از اینکه اون واقعه تموم شده، عیسی و 3 تا شاگرداش از اون کوه دارن میان پایین. And immediately they run into so many problems. و بلافاصله که میرسن پایین، بلافاصله با کلی مشکلات روبرو میشن. Verses 14 and 15 of Mark chapter 9. انجیل مرقس هستیم باب 9 صفحه 1314 آیات 14 و 15 رو میخونیم. چون نزد دیگر شاگردان رسیدند، دیدند گروهی بیشمار گردشان ایستادند و علمای دین نیز با ایشان مباحثه میکنند. جماعت تا عیسی را دیدند همگی غرق در حیرت شدند و دوان دوان آمده او را سلام دادند. So Jesus sees exactly what he's used to, a big crowd, arguments, problems. پس عیسی در جا با صحنه مواجه میشه که خیلی چنین صحنه‌هایی تو زندگیش دیده بوده. یه جمعیت بزرگ دوباره دارن مردم با هم بحث میکنن و مشکلاتی وجود داره. His disciples are there and they're arguing with the religious leaders. شاگرداش اونجا دارن با رهبرای مذهبی بحث میکنن. And you can almost imagine Jesus' heart sinking and just thinking, oh. الان میتونیم تصور کنیم عیسی چه حسی داره بعد از اون حس فوق‌العاده با دیدن چنین چیزی تمام اون انرژی مثبتش رو از دست داد. So let's read verses 16 to 18. بیاین حالا آیات 16 تا 18 رو بخونیم. عیسی پرسید درباره چه چیز با آنها بحث میکنید؟ مردی از میان جمعیت پاسخ داد استاد پسرم را نزدت آورده‌ام. او گرفتار روحی است که قدرت سخن گفتن را از وی باز گرفته است. چون را میگیرد به زمینش میافکند به گونه‌ای که دهانش کف میکند و دندانهایش به هم فشرده شده بدنش خشک میشود. از شاگردانت خواستم آن روح را بیرون کنند اما نتوانستند. And so Jesus finds out that his disciples had not been able to do a miracle which this man had asked them to do. پس اینجا متوجه میشه عیسی که این آدم از شاگرداش خواسته بودن یه معجزه کنه برای پسرش ولی شاگرداش نتونستن این معجزه رو انجام بدن. His
His son had a mental illness and his disciples couldn't heal him. پسر این مرد بیماری داشته، بیماری روی روانی داشته، ولی شاگردای عیسی نتونستن شفاش بدن. Now his disciples did have the power to heal. Jesus had given that to them when he sent them out. وقتی عیسی قبل از این شاگردهاش رو به جاهای مختلف فرستاد، بهشون قدرت این رو داده بود که بتونن شفا بدن، و اینجا میتونستن این کار رو انجام بدن و قدرتش رو داشتن. But they couldn't heal this boy. ولی با این حال نتونستن این پسر رو شفا بدن. And we get an interesting insight into Jesus' mind in verse 19. اینجاست که حالا آیه 19 رو بخونیم میبینیم که چی تو فکر عیسی بوده. عیسی در پاسخ گفت ای نسل بی ایمان، تا به کی با شما باشم و تحملتان کنم؟ او را نزد من بیاورید. Jesus, I think he's talking to everyone here. به نظرم اینجا عیسی داره خطاب به همه میگه. Talking to the Pharisees and the religious leaders who hated him and were always arguing. با فریسی ها، رهبرای یهودی، همه کسانی که همش با عیسی بحث میکردن و از عیسی متنفر بودن. Talking to his disciples who should have been able to do this miracle. و حتی با خود شاگردای عیسی که میبایست بتونن اینجا این پسر رو شفا بدن چون قدرتش رو داشتن. And talking to the crowd who just wanted to see another miracle because it was like a circus for them. و همینطور خطاب به همه آدمای اون جمعیتی که اونجا وایسادن و میخوان بازم یک معجزه ببینن داره این حرف رو میزنه. And Jesus in a way shows how tired and just in some ways annoyed he is. و اینجا عیسی نشون میده که چقدر دیگه خسته است از دستشون، چقدر دیگه اعصابش دیگه خورد شده و دیگه تحمل نداره. He actually says, how long have I got to keep doing this, you unbelieving generation? بهشون میگه چقدر دیگه باید باهاتون سر کنم، شماها یه نسل بی ایمانید. We can see it's really hurting Jesus. ببینیم که واقعا این قضیه داره عیسی رو زجر میده، ناراحتش میکنه. And he says, bring the boy to me. و بعد بهشون میگه که پسر رو بیارید پیش من. Jesus didn't resent the boy or was annoyed that the boy was ill and he had to heal him. عیسی اینجا از دست این پسر که حالا مریض و الان عیسی باید شفاش بده عصبانی نیست. He was getting frustrated. It always kept coming to him when his disciples should have been able to do this. بلکه از این حرسش در اومده و عصبانی شده که چرا همیشه باید همه چیز به سراغ عیسی بیاد، با وجود اینکه شاگردهای عیسی هم این قدرت رو دارن و میتونن این کار رو انجام بدن. Remember, we've seen he was training them so they would be ready for when he was gone. به یاد داشته باشین که عیسی داشته اینها رو آموزش میداده، بهشون تعلیم میداده تا زمانی که دیگه عیسی رفته باشه و پیششون نباشه اینها آماده ادامه کار باشن. He'd given them power and ability to do things just like this. و حتی بهشون اون قدرت و توانایی رو هم داده بود که بتونه این کار رو انجام بدن اینجا. But as he says, they didn't have the belief or the faith to be able to do it. ولی همونطوری که عیسی بهشون گفت اینا ایمان کافی ندارن که بخوان چنین کاری رو انجام بدن. And we've seen recently in recent videos how Jesus has been getting frustrated with his disciples. توی ویدیوهای اخیرم دیدیم که چقدر عیسی حرسش در می اومده از شاگرداش، چقدر عصبانی می شده از دستشون به خاطر رفتارشون. When they don't listen to what he says. زمانایی که مثلا به حرفی که عیسی بهشون میزنه گوش نمیدن. When they don't understand something they really should by now. یا مثلا حرفای عیسی رو درک نمیکنن، چیزی که دیگه تا الان بعد از این همه مدت باید به اون درک رسیده باشن. And Jesus before has said to them, "Oh, you of little faith." و عیسی قبل از اینم بهشون گفته بود که شماها کم ایمان هستید. That's why Jesus is frustrated. واسه همینه که عیسی از دستشون عصبانیه. He knows especially his disciples should be doing better than this. عیسی میدونه که مخصوصا شاگرداش باید توی این زمینه خیلی بهتر از اینا رفتار کنن و عمل کنن. Jesus is patient. He doesn't expect more than anyone can give. عیسی صبوره، انتظار بی جایی نداره که یه شخصی بیشتر از حد توانش بخواد کاری بکنه. But these disciples clearly weren't doing what Jesus knew they could and should be doing. ولی اینجا این شاگردها اون کاری رو که عیسی میدونه اینها هم قدرتش رو دارن انجام بدن و هم باید انجامش بدن و انجام نمیدن. So let's read verses 20 to 22. بیاین حالا آیات 20 تا 22 رو بخونیم. پس او را آوردند. روح چون عیسی را دید در دم پسر را به تشنج افکند، به گونه‌ای که بر زمین افتاد و در همان حال که کف بر دهان آورده بود بر خاک غلطان شد. عیسی از پدر او پرسید
چند وقت است که به این وضع دچار است؟ پاسخ داد از کودکی. این روح بارها او را در آب و آتش افکنده تا هلاکش کند. اگر میتوانی بر ما شفقت فرما و یاری من ده. So the father he talks about how bad his son is and says, please, if you can, please help us. پس اینجا پدرش داره نشون میده که چقدر وضعیت پسرش بد و وخیم بوده و به عیسی میگه که اگر میتونی لطفاً به ما کمک کن. And Jesus says something very interesting. بعد عیسی یه چیز جالبی میگه. Verse 23, the first half. تیکه اول آیه 23 رو میخونیم. عیسی گفت اگر میتوانی. Jesus says, if you can, because the father had said, if you can to him. چون پدر بهش گفته بود اگر میتونی به ما کمک کن، عیسی هم داره این رو بهش میگه اگر میتونی. Now, of course, Jesus could do this. خب قطعاً عیسی میتونسته این کار رو انجام بده. But he's using this as an opportunity to teach his disciples. ولی داره از این عبارت استفاده میکنه تا به شاگرداش یه چیزی رو یاد بده. Because look at the second half of verse 23. تیکه دوم آیه 23 رو ببینیم. برای کسی که ایمان دارد همه چیز ممکن است. So Jesus says, if someone believes, then everything is possible. پس عیسی اینجا داره میگه که اگر یکی ایمان داشته باشه هر چیزی ممکنه براش. Jesus doesn't mean that if I believe I can fly, I can start flying around. منظور عیسی این نیستش که اگه الان من واقعا ایمان داشته باشم میتونم پرواز کنم. But in the context of what we are able to do for Jesus in fulfilling our potential, we can do it if we truly believe and go for it. ولی داره اینجا عیسی در رابطه با توانایی که داریم صحبت میکنه که اگر توانایی انجام یه چیزی رو داشته باشیم و اگر باور و ایمان داشته باشیم میتونیم اون کار رو انجام بدیم. The disciples could have done this. شاگردای مسیح میتونستن، قدرتش داشتن این کار رو بکنن. But they didn't have real faith. They had doubts. They didn't believe. ولی باور کامل نداشتن، ایمان کامل نداشتن، شک کرده بودن. And Jesus said, if you really believed you could, you would be able to. عیسی هم اینجا بهشون میگه اگر واقعا ایمان داشته باشین که میتونین این کارو بکنین، انجامش میدین. And as we often see, the reason they didn't really believe is because they weren't really listening to him and trusting what he said. دلیلش هم چندین بار تا حالا بهش رسیدیم. دلیل این که ایمان کافی نداشتن چون واقعا به حرفای عیسی گوش نمی‌کردن ببینن چی داره بهشون میگه. So Jesus is trying to say to his disciples, you have to have real belief and then you can do these things. پس عیسی داره اینجا بهشون میگه که باید ایمان واقعی داشته باشید تا بتونید این کار رو انجام بدید. And they have to have this, get this belief and faith from his word and what he says. و باید اینها به اون ایمان و باور برسن، از کلامی که عیسی داره بهشون میگه و حرفی که بهشون میزنه باور کنن تا بعد بتونن این کار رو انجام بدن. And the Father shows great attitude and humility in verse 24. آیه 24 رو اگر بخونیم میبینیم که چقدر رفتار اون پدر خوب بوده و چقدر متواضعانه حرف میزنه. پدر آن پسر بیدرنگ با صدای بلند گفت ایمان دارم، یاریم ده تا بر بی‌ایمانی خود غالب آیم. So the father recognizes that he believes but he still needs help. He's not perfect. پس این آدم اعتراف میکنه که ایمان داره ولی هنوز هم نیاز به کمک داره، کامل نیست و نیاز داره عیسی بهش کمک کنه. What a great attitude, admitting that you haven't got full belief yet but asking Jesus for help. چقدر این رفتار خوبه، اینکه اعتراف کنی و قبولش کنی که مشکلاتی داری و از عیسی کمک بخوای توی این زمینه که بخواد بهت کمک کنه که بتونی این کار رو انجام بدی. And Jesus does help him in verses 25 to 27. آیه 25 تا 27 رو اگر بخونیم میبینیم که عیسی هم بهش کمک میکنه. چون عیسی دید که گروهی دوان دوان به آن سو می آیند بر روح پلید نهیب زده گفت ای روح کرولال به تو دستور میدهم از او بیرون آیی و دیگر هرگز به او داخل نشوی. روح نعره‌ای برکشید و پسر را سخت تکان داده از وی بیرون آمد. پس همچون پیکری بیجان شد به گونه‌ای که بسیار گفتند مرده است. اما عیسی دست پسر را گرفته او را برخیزانید و پسر برپا ایستاد. So Jesus straight away heals the boy and it's all done. پس می‌بینیم عیسی بلافاصله این پسر رو شفا میده و پسر کامل خوب میشه. He really proves that to him who has belief they can fulfill that potential. اینجوری داره ثابت میکنه که کسی واقعاً ایمان داشته باشه میتونه این کارو بکنه. And he really
hammers this lesson home to his disciples. و میاد یه جورایی این درس رو باز به شاگرداش یادآوری میکنه که دیگه متوجه بشن. Verses 28 and 29. آیات 28 و 29 رو میخونیم. چون عیسی به خانه رفت، شاگردانش در خلوت از او پرسیدند چرا ما نتوانستیم آن روح را بیرون کنیم؟ پاسخ داد این جنس جز به دعا بیرون نمی آید. So the disciples say, why couldn't we do it? پس شاگرد از عیسی پرسیدند چرا ما نمیتونیم این کارو بکنیم؟ Now in Matthew's same account, Jesus actually says to them, because you have so little faith. توی انجیل متی وقتی همین داستان رو میخونیم، توی اون قسمت عیسی گفته چون ایمانتون خیلی کمه. So he's very blunt with them. پس خیلی رک داره بهشون حرف میزنه. He says, because your faith is so small. خیلی رک بهشون میگه ایمانتون چون کمه نمیتونید این کارو بکنید. But he also says, as we saw in verse 29, this can only come by prayer. ولی اینجا توی مرقس که این آیه رو خوندیم بهشون میگه فقط با دعا کردنه که میتونید این کار رو انجام بدید. So what a great lesson for them. چه درس فوق‌العاده‌ای داره بهشون میده. First of all, to increase their faith, they could actually start properly praying to God. اینکه برای رشد ایمانشون باید به درستی به درگاه خدا دعا کنن. What a great lesson for us. و چه درس بزرگی برای همه ماها وجود داره اینجا. If we want to achieve the best we can for Jesus, are we praying? آیا ماها دعا میکنیم برای رسیدن به کارهایی که برای عیسی میخوایم انجام بدیم؟ Are we praying for help? Are we praying for God to help us? آیا دعا میکنیم که خدا و عیسی به ما کمک کنن توی مسیر؟ Clearly the disciples weren't. واضحه که شاگردای عیسی اینطوری نبودن. And sadly they still didn't listen to him. و متاسفانه بازم با وجود همه اینها بهش گوش نمیکردن. We'll finish off in verses 30 to 32. آیات 30 تا 32 رو هم میخونیم. آنها مکان را ترک کردند و از میان جلیل گذشتند. عیسی نمیخواست کسی بداند او کجاست، زیرا شاگردان خود را تعلیم میداد و در این باره به دیشان سخن میگفت که پسر انسان به دست مردم تسلیم خواهد شد و او را خواهند کشت، اما 3 روز پس از کشته شدن برخواهد خاست. ولی منظور او را در نیافتند و میترسیدند از او سؤال کنند. So Jesus really wanted his disciples to learn. پس عیسی واقعا میخواد که شاگرداش یاد بگیرن. It says they went back to Galilee, but Jesus didn't want anyone to know they were there. میگه برگشتن به جلیل ولی عیسی نمیخواست کسی بفهمه اینا اونجا. Because he wanted to spend time teaching his disciples. نمیخواسته مردم بفهمن چون میخواسته از اون زمان استفاده کنه برای تعلیم دادن به شاگرداش. He really wanted them to increase their faith. واقعا میخواسته که شاگرداش تو ایمانشون رشد کنن. And again he tells them what he told them previously. I am going to die and then be raised from the dead. و میاد حرفی رو که قبلا هم به شاگرداش گفته بود رو دوباره اینجا بهشون میگه قراره من بمیرم و بعد از 3 روز رستاخیز پیدا کنم. But they still had a lot of learning to do. ولی شاگرداش هنوزم کلی چیز برای یادگیری دارن. Because verse 32 says they didn't understand him and they didn't ask him. تو آیه 32 گفته که اصلا متوجه حرف عیسی نشدن و حتی ازش سوالم نکردن که منظورش چیه. Because they were afraid. چون ترسیده بودن این کارو کردن. And we'll see that for the next few months Jesus keeps trying to tell them the same thing. حالا در ادامه میبینیم که توی چندین ماه آتی هم عیسی همش داره همین چیز رو بهشون میگه. And they never get it. و همش این موضوع رو براشون تعریف میکنه. اونا هیچ وقت هم درک نمیکنن منظور عیسی چیه. They're surprised when he dies. و وقتی هم که عیسی میمیره اصلا متعجب میشن. But he told them time and time again it was going to happen. ولی عیسی چند بار بهشون گفته بود قرار این واقع اتفاق بیفته. We can learn from them. ما باید یاد بگیریم ازشون. Jesus showed them why their faith was so small. باید درس بگیریم ازشون. عیسی بهشون نشون داده بود که چرا ایمانشون اینقدر کمه. They weren't praying. چون دعا نمی‌کردن. They weren't really listening to him and trying to find out. چون واقعا به حرفای عیسی گوش نمی‌کردن و تلاش نمی‌کردن ببینن منظورش چیه. And that's why they never learned. واسه همینم بود که هیچ وقت یاد نگرفتن. The same thing can happen to us. دقیقاً یه چنین چیزی برای همه ماها هم میتونه اتفاق بیفته. If we don't really take the time to listen to Jesus by reading his teaching and thinking about it. اگر وقت نذاریم به کلام عیسی فکر نکنیم، کلامش رو نخونیم و فکر نکنیم ببینیم چی داره بهمون میگه. If we don't take the time to pray and think about God and Jesus, ask for their help, meditate on them. اگر وقت نذاریم برای دعا کردن به درگاه خدا، بهشون فکر نکنیم، بهشون تأمل نکنیم، then our faith will remain small.
اینطوری ایمان ما هم همونجوری کم باقی میمونه. And we won't be able to do the things which we should be able to do, which God has given us to do. و اگر هم ایمانمون کم باقی بمونه، کارهایی رو که خدا از ماها انتظار داره، کارهایی که تواناییش رو داریم رو دیگه نمیتونیم انجام بدیم. We won't be able to fulfill our potential to be our best for Jesus. نمیتونیم اون کاری رو که باید برای عیسی انجام بدیم رو به نحو احسن انجام بدیم. And remember, we saw one of the things Jesus doesn't like is when people could and should do better. و یادتون باشه که یک چیزی رو که عیسی اصلا دوست نداره اینه که میبینه آدم‌ها قدرت یه چیزی رو دارن و باید کاری رو انجام بدن ولی اون کار رو به درستی انجام نمیدن. Jesus doesn't mind when someone tries their best and fails. اگر یه شخصی تمام تلاشش رو بکنه و بازم نتونه یه کاری رو انجام بده، عیسی مشکلی با چنین چیزی نداره و ناراحت نمیشه. We're all going to fail. هممون مطمئناً تو زندگی شکستایی میخوریم. That's why Jesus died for us. اصلا به خاطر همینه که عیسی برای ماها مرد تا اون مشکلات ماها رو پاک کنه و از بین ببره. But what Jesus doesn't like is when we don't try our hardest, when we don't do our best. ولی چیزی که عیسی دوست نداره اینه که ببینه ماها تلاش نمی کنیم برای اینکه کارهایی که باید رو انجام بدیم. وقت نمیذاریم و با جدیت کوشش نمی کنیم. He doesn't like it when our faith has stayed small. اگر ایمانمون همونطور کم باقی بمونه، عیسی چنین چیزی رو دوست نداره. And we're the ones in control of how big our faith gets. و اینکه ایمانمون چقدر میخواد رشد بکنه همش دست خودمونه. خودمونیم که تصمیم میگیریم میخوایم ایمانمون بیشتر بشه یا نه. Whether we take the time to pray, to read our word, to think about Jesus. خب ایمانمون هم با دعا کردن و کلام عیسی رو خوندن و کلام خدا رو خوندن و به تعالیم عیسی گوش کردن افزایش پیدا میکنه. So let that be the lesson for us. We know what Jesus doesn't like, so let's avoid being those type of people. پس بیاین از این قضیه درس بگیریم. میدونیم عیسی از چه چیزی دوست نداره و از چه چیزی متنفره. پس بیاین ما جزء اون افراد نباشیم و ما اون کارها رو انجام ندیم. We don't want Jesus to think about us like we saw him when he said, "Oh, how long will I be with you?" مطمئناً دلمون نمیخواد عیسی این حرفی رو که اینجا به مردم زد و گفتش که تا به کی با شما باشم و تحملتون کنم رو بخواد به ماها بزنه. We want to make Jesus feel as joyful as he did while he was up in the mountain. مطمئناً میخوایم عیسی رو کاری بکنیم که به عیسی یه حس خوبی بدیم. دقیقاً اون حس خوبی که عیسی بالای کوه داشته. So let's do that for Jesus. پس بیاین این کار برای عیسی انجام بدیم. And do things to show how much we love him and to bring him joy. بیاین کارهایی رو انجام بدیم که نشون بدیم چقدر عیسی رو دوست داریم و با این کار باعث خوشحالیش بشیم. By being great disciples. با شاگرد خوب بودن باعث خوشحال شدنش بشیم. Thank you. مرسی.